به نام خالق هستی، ثروتمندترین مرد بابل. در بابل قدیم مردی بسیار ثروتمند به نام آرکاد زندگی می کرد. او همه جا به خاطر ثروت زیادش معروف بود. او همچنین به خاطر سخاوتش نیز معروف بود. او در بخشندگی خیلی سخاوتمند بود. او در مورد خانواده‌اش هم خیلی بخشنده بود. او در مورد هزینه‌های خودش هم خیلی سخاوتمند بود، ولی هر سال به مقدار ثروتش با سرعت بیشتری از خرج شدنش اضافه می‌شد. بعضی از دوستان دوره جوانی پیش او می آمدند و می گفتند آرکاد، تو از ما خوششانستر هستی. تو به ثروتمندترین مرد بابل تبدیل شدی، در حالی که ما برای بقا تلاش می کنیم. تو بهترین جامعه ها رو می پوشی و بهترین غذاها رو می خوری، در حالی که ما باید خوشحال باشیم که بتونیم خانواده هامون رو با یک لباس ساده قابل قبول بپوشونیم و یک غذای معمولی بهشون بدیم. با اینکه شرایط برای ما یکسان بود، زیر نظر یک استاد درس خوندیم، بازی‌های یکسانی کردیم، نه تو بازی‌ها و نه تو درس خوندنا تو بیشتر از ما ندرخشیدی و در سالهایی که گذشت تو شهروند محترمتری نسبت به ما نبودی. تا جایی که ما میدونیم هیچ وقت سخت‌تر و صادقانه تر از ما هم کار نکردی. پس چرا خدای دمدمی مزاج به تو تنهایی همه چیزهای خوب زندگی رو بده و از ما که مستحقیم دریغ کند؟ سپس آرکاد با تعرض و نکوهش به آنها می گفت اگر شما از اون سالهای جوونی تا حالا نتونستید واسه خودتون چیزی به جز یه زندگی ساده تهیه کنید، به خاطر اینه که نتونستید قوانین مدیریت ساخت ثروت رو یاد بگیرید، یا اگه هم یاد گرفتین اونا رو رعایت نکردین. خدای دمدمی مزاج یک خدای بدطینت است که هیچ عافیت دائمی را برای کسی به ارمغان نمیبرد. در عوض تباهی و شومی را برای هر کسی که ثروت بادآورده بر او جاری کند روا می‌دارد. او یک عده را ولخرج و حرف نشنو می کند که به زودی همه چیزی را که به دست آوردند اسراف می کنند و از بین می برند و بین کلی تصمیمات و آرزوها و امیال طاقت فرسا که توانایی برآورده کردن آنها را ندارند احاطه می شوند. در عوض انسانهایی که او به آنها مرحمت می کنند خسیس می شوند و ثروت خود را ذخیره می کنند و از خرج کردن چیزی که دارند می ترسند، زیرا معتقدند که توانایی به دست آورد مجدد آن ثروت را ندارند. آنها نیز با ترس از دزدان و راهزنان احاطه شدند و خود را به یک زندگی پوچ و بیچارگی مخفیانه محکوم کردند. شاید گروه دیگری هم باشند، اونایی که میتونن ثروت هنگفتی به دست بیارن و به اون اضافه کنن و همچنان شهروندی شاد و خوشحال باقی بمونن، ولی اونا خیلی کمن. تک و توک اونا رو میشناسم. به کسایی فکر کنید که یک ثروت ارثی اتفاقی بهشون رسیده و ببینید این چیزایی که گفتم درسته یا نه. دوستانش تایید کردند که از بین کسانی که میشناختند و چنین ثروت موروثی به آنها رسیده. این جملات درست بود و از او خواستند که به آنها توضیح دهد که چگونه آن همه کامیابی را نصیب خود کرده. که او ادامه داد در جوانی نگاهی به دور و برم انداختم و همه چیزای خوبی رو که شادی و رضایت به ارمغان میاره رو دیدم. متوجه شدم که ثروت قدرت همه اونا رو بالا میبره. ثروت یه قدرته. با ثروت خیلی چیزا ممکنه. آدم میتونه خونه رو با گرونترین وسایل تزیین کنه. میتونه با کشتی به دریاهای
دور بره، میتونه از غذاهای خوشمزه سرزمین‌های دور لذت ببره. آدم میتونه یک کارگر سازنده تزئینات طلایی و یک صیقلکار سنگ‌های زینتی استخدام کنه. آدم حتی میتونه معابد بزرگ برای خدایان درست کنه. آدم میتونه این کارا رو و خیلی کارای دیگه که باعث شادی احساس و خوشنودی روح میشن رو انجام بده. و وقتی همه اینها فهمیدم، با خودم عهد کردم که سهم خودم رو از چیزای خوب زندگی بگیرم. من یکی از اونایی که یک گوشه وای میسن و با حسادت به لذت‌های دیگران نگاه میکنن نخواهم بود. من از پوشیدن یک لباس ارزان و موقر راضی نخواهم بود. من با یک سرنوشت فقیرانه راضی نخواهم بود. در عوض خودم رو تو این ضیافت چیزهای خوب مهمون میکنم. شما میدونین که من پسر یک بازرگان خرد هستم که با داشتن یک خانواده بزرگ امیدی به ارث پدری نداشتم و همین اتفاق هم افتاد و ارثی به هم نرسید. همونطور که خودتون رک و راست میدونید، با قدرت و خرد خودم به این نتیجه رسیدم که اگه بخوام به چیزهایی که میخوام دست پیدا کنم، به زمان و مطالعه نیاز دارم. در مورد زمان، همه اونو به اندازه کافی دارن. هر کدوم از شما به اندازه کافی وقت داشتید که خودتون رو ثروتمند کنید. زمان تنها منبعی است که به طور یکسان بین همه انسان‌ها تقسیم شده، ولی همونطور که همتون میدونین تنها چیزی که میتونید بهش افتخار کنین یک خانواده خوبه. اما در مورد یادگیری، مگه استاد فرزانه ما به همون یاد نداد که یادگیری بر دو نوعه؟ نوع اول چیزهایی که یاد گرفتیم و میدونیم و نوع دوم یادگیری اینه که بفهمیم چه چیزایی رو نمیدونیم. بنابراین تصمیم گرفتم که بفهمم چجوری میشه ثروت اندوخت و وقتی که فهمیدم که پول در آوردن رو باید کار خودم قرار بدم، خوب به اون عمل کردم. بهتر نیست که از دراز کشیدن زیر نور تابان خورشید لذت ببریم؟ چون وقتی به دنیای تاریک مردگان میریم، غمها به اندازه کافی در ما حلول میکنن. من به عنوان کاتب نسخه های خطی تو تالار بایگانی استخدام شدم و هر روز ساعتهای زیادی روی لوح‌های گلی کار می کردم. هفته به هفته و ماه به ماه سخت کار می کردم، ولی چیزی از حقوقم در نمی اومد. خوراک و پوشاک و کفاره برای خدایان و چیزهای دیگه‌ای که یادم نمیاد. تمام درآمدم رو به خودشون اختصاص می دادن، ولی هدفم از من جدا نمی شد. و یک روز آلگمیش وام دهنده به خونه مدیر شهر اومد و یک کپی از قانون نهم سفارش داد و به من گفت که اون رو ظرف 2 روز نیاز داره و اگر بتونم تا اون موقع تحویلش بدم 2 سکه مسی به هم میده. بنابراین سخت کار کردم، ولی اون قانون خیلی طولانی بود و وقتی آلگمیش بعد از 2 روز برگشت، کار هنوز تموم نشده بود. او عصبانی شد و جوری که انگار من برده اونم شروع به کتک زدنم کرد، ولی چون میدونستم مدیر اجازه نمیده که بهم آسیبی برسونه نترسیدم. بهش گفتم آلگمیش، تو خیلی ثروتمند هستی، به من بگو چجوری منم میتونم ثروتمند بشم. منم قول میدم تموم شب رو روی لوح کار کنم و تا صبح آمادش کنم. او لبخندی به من زد و گفت تو آدم زرنگ و جسوری هستی. ما به این کار میگیم چونه زنی تو معامله. تموم اون شب رو حکاکی کردم. پشتم درد گرفت و دود چراغ سرم رو به درد آورد تا جایی که چشمام دیگه به زور میدید. ولی وقتی او فردا صبح برگشت، لوح‌ها آماده بودن. به او گفتم حالا به قولی که دادی عمل کن. تو تعهد مربوط به خودت رو تو معامله مون انجام دادی پسرم.
او مهربانانه بهم گفت و منم الان آمادم که تعهد خودم رو انجام بدم. من این چیزهایی رو که دوست داری بدونی بهت میگم، چون دارم پیر میشم و یک زبون پیر همیشه دوست داره بجنبه و وقتی یه جوان برای نصیحت پیش یک پیر میاد، دانش و خرد سالها رو به دست میاره. ولی خیلی وقتها جوون فکر میکنه که پیر فقط دانش و علم روزایی رو که رفتن بلده و بنابراین سودی نمیبره. ولی یادت باشه آفتابی که امروز طلوع میکنه همون آفتابیه که وقتی پدرت به دنیا اومد طلوع کرد و همون آفتابی خواهد بود که زمانی که آخرین نوه‌ات به دنیا میاد طلوع میکنه. افکار جوونی اون ادامه داد: نورهای روشنی هستند که مثل شهاب‌ها که معمولاً آسمان رو از بالا مشعشع می کنند هستند، ولی دانش و حکمت این سن مثل ستاره های ثابت هستند و که اونقدر بدون تغییر می درخشند که ماهیگیرا میتونن از روی اونا راهشون رو پیدا کنن. حرفای منو خوب گوش کن، چون اگه این کار رو نکنی نمیتونی حقیقتی رو که بهت میگم خوب به چنگ بیاری و ممکنه فکر کنی که اون کار طاقت فرسای شبونت بیهوده بوده. سپس زیرکانه از زیر ابروهای پرپشتش به من نگاه کرد و با لحنی آرام ولی مؤثر گفت: من راه ثروتمند شدن رو زمانی یاد گرفتم که تصمیم گرفتم که مقداری از همه درآمدم رو باید برای خودم نگه دارم و الان تو هم اون راز رو فهمیدی. بعد زیر چشمی منو نگاه کرد ولی میتونستم حس کنم که داره توم نفوذ میکنه، ولی چیز دیگه ای نگفت. ازش پرسیدم همش همین بود؟ او جواب داد: همین برای تبدیل قلب یک گله‌دار به قلب یک وام دهنده کافی بود. پاسخ دادم: ولی مگه همه درآمدی که دارم مال خودم نیست؟ بیشتر از اون. او پاسخ داد: آیا به خیاط چیزی نمی پردازی؟ به کفاش چی؟ برای چیزهایی که میخوری چیزی نمی پردازی؟ آیا میتونی بدون خرج کردن تو بابل زندگی کنی؟ چه چیزی داری که نشون دهنده درآمدت در ماه گذشته باشه؟ در سال گذشته چطور؟ نادان، تو به همه پول میپردازی الا به خودت. کودن، تو برای دیگران خرحمالی میکنی، برده‌ای هستی و کار میکنی برای چیزی که اربابت به تو میده که بخوری و بپوشی. اگر 1/10 از درآمدت رو برای خودت نگه داری، بعد از 10 سال چقدر داری؟ دانشم در مورد اعداد به کمکم اومد و گفتم اندازه 1 سال کار کردن. جواب رو نصف درست گفتی. او گفت: هر سکه طلایی که پس انداز کنی برده است که برای تو کار میکنه و هر سکه مسی که برات در میاره بچه اونه که اونم میتونه برات درآمد درست کنه. اگر میخوای ثروتمند بشی باید پس اندازت برات پول در بیاره و بچه هاشم باید برات پول در بیارن تا همه با هم بتونن اون فراوانی رو که آرزو داری بهت بدن. تو فکر میکنی در ازای اون کار سختی که اون شب روی لوحا انجام دادی من دارم سرت رو کلاه میذارم؟ ولی اگه هوش به چنگ آوردن حقیقتی رو که دارم بهت میگم داشته باشی، متوجه میشی که در برابر کاری که برام کردی دارم بهت پاداش 1000 برابری بهت میدم. بخشی از درآمدت مال خودته. برای پسنداز نباید کمتر از 1/10 باشه. مهم نیست که درآمدت چقدر کمه. اگه بتونی بیشتر هم کنار بذاری که چه بهتر. اول سهم خودت رو کنار بذار، بیشتر از اون چیزی که برای بقیه مخارجت میپردازی. برای کفش و لباس نپرداز و باز هم برای غذا و صدقه و کفاره برای خدایان مقدار کافی پول خواهی داشت.
ثروت مثل یک درخت از یک دونه کوچیک شروع به رشد میکنه. اولین سکه‌ای که پس انداز میکنی اون دونه که درخت ثروتت از اون شروع به رشد میکنه. هرچه زودتر اون دونه رو بکاری اون درخت زودتر شروع به رشد میکنه و هرچه با ایمانتر با پسندازهای همیشگی و مداوم بهش غذا و آب بدی زودتر با رضایت خاطر زیر سایش حمام گرم ملایم آفتاب میگیری. اینو گفت و لوحاشو گرفت و رفت. در مورد چیزی که به هم گفت خیلی فکر کردم و به نظرم منطقی اومد. بنابراین تصمیم گرفتم امتحانش کنم. هر بار که حقوقمو میگرفتم 1/10 از سکه هامو یه جا کنار میذاشتم و شاید غریب به نظر بیاد، ولی از اون موقع به بعد هیچ وقت پول کم نمی آوردم. تغییری رو نسبت به قبل احساس می کردم. وقتی پس اندازم شروع به رشد کرد هر وقت وسوسه می شدم تا باهاش چیزهایی رو که بازرگانا با شتر و کشتی از فنیقیه می آوردن بخرم سریع جلوی خودم رو می گرفتم. 12 ماه از اون روزی که آلگیمش رفت گذشت و او یک روز اومد پیشم. پسر، آیا تو این 1 سال که گذشت حداقل 1/10 از درآمدت رو واسه خودت کنار گذاشتی؟ مغرورانه گفتم بله استاد. خوبه. در حالی که خوشحال بود جواب داد و باهاش چیکار کردی؟ اونا رو به آزمور آجرپز دادم. اون میخواست به دریاهای دور سفر کنه و در بندر تایر برای من جواهرات کمیاب از بازرگانای فنیقیه بخره. وقتی که برگرده اون جواهرات رو به قیمت بالایی میفروشم و درآمدش رو تقسیم میکنم. هر کودنی باید یاد بگیره. او قرولند کرد. ولی چرا به دانش یک آجرپز در مورد جواهر اعتماد کردی؟ آیا تو برای کسب علم نجوم پیش یک نونوا میری؟ نه به پیراهنم قسم. اگر یکم قدرت فکر کردن داشته باشی پیش ستاره شناس میری. پس اندازت از بین رفت جوون. درخت ثروتت رو از ریشه کندی، ولی یکی دیگه بکار. دوباره سعی کن و دفعه بعد اگر خواستی در مورد جواهرات کار کنی پیش یک بازرگان جواهرات برو. اگر میخوای در مورد گوسفند چیزی بدونی باید پیش یک چوپان بری. مشاوره چیزیه که رایگان به دست میاد، ولی دقت کن که اون مشاوره ای رو که به دست میاری ارزش داشته باشه. کسی که برای سرمایه گذاری اندوخته هایش از کسی که تجربه‌ای در اون زمینه نداره مشاوره میگیره. باید پسندازش رو برای اثبات نادرستی اون مشاوره هزینه کنه. او اینو گفت و رفت، چون فنیقیه‌ای ها آدمای رذلی هستن. تکه های بی ارزش شیشه رو که شبیه جواهر هستن به آزمور می فروشن. ولی همونطور که آلگیمنش به هم امر کرده بود من دوباره اون 1/10 از درآمدم رو پس انداز کردم. ولی این کار دیگه برام سخت نبود و برام عادت شده بود. دوباره 12 ماه دیگه آلگیمنش به سالن منشیها اومد و سراغ منو گرفت. از دفعه آخری که دیدمت چه پیشرفتی کردی؟ دوباره صادقانه پسنداز کردم. جواب دادم و پسندازم رو پیش آگر زره‌ساز سپرده گذاری کردم که برنز بخره و هر 4 ماه 1 بار به هم سود میپردازه. خوبه. با سودش چی کار میکنی؟ یه خوشگذرونی خوب با شراب عالی و کیک راه انداختم. یک لباس قرمز رنگ واسه خودم خریدم. همین روزا باید یه الاغ جوون هم واسه سواری بخرم. آلگیمنش به چی میخندی؟ تو بچه های پسندازت رو خوردی. بعد چجوری ازش انتظار داری تا واسط کار کنن و چجوری اونا میتونن بچه بیارن و اون بچه ها هم واسط کار کنن؟ اون یه ارتش از برده های طلایی واسه خودت درست کن. اون وقت از یک مهمونی اشرافی بدون تأسف میتونی لذت ببری.
او اینو گفت و دوباره رفت. تا 2 سال بعد ندیدمش. روزی که دوباره پیشم اومد چهرش پر از خط و خطوط بود. چشماش پژمرده شده بود. دیگه داشت خیلی پیر می شد. به هم گفت ارکاد، به اون ثروتی که آرزو داشتی رسیدی؟ جواب دادم به همش که نه، ولی یه مقداری به دست آوردم و درآمد ثروتم هم درآمد درست میکنه. درآمد ثروتم هم درآمد درست میکنن. و آیا هنوزم از آجرپزها مشاوره میگیری؟ جواب دادم در مورد آجرپزی اونا مشاوره های خوبی میدن. ارکاد، او ادامه داد، تو درسهات رو خوب یاد گرفتی. اول یاد گرفتی که باید خرجت از دخلت کمتر باشه. سپس یاد گرفتی از افرادی که در کار خودشون خبره هستن در همون زمینه مشاوره بگیری. و آخر یاد گرفتی که چطور سرمایت برات کار کنه. تو خودت یاد گرفتی که چطور پول در بیاری، چطور نگهش داری و چطور ازش استفاده کنی. بنابراین تو الان شایسته یه جایگاه خوبی. من دارم پیر میشم. پسرای من فقط در حال خوشگذرونی هستن و اصلا به پول درآوردن فکر نمی کنن. من منافع زیادی دارم و نمیتونم مراقب همشون باشم. اگر تو به نیپور بری و اونجا مراقب اموال من باشی، میتونم تو رو شریک خودم بکنم تا تو توی اون زمینا سهم داشته باشی. بنابراین به نیپور رفتم و در اونجا مسئولیت کنترل دارایی‌های آلگیمنش رو به عهده گرفتم و برای اینکه سرشار از حس بلند پروازی بودم و تو قوانین مدیریت کسب ثروت استاد شده بودم، موفق شدم اونجا ارزش دارایی‌هاش رو بالا ببرم. بنابراین کاروبارم گرفت و آلگیمنش مرد همونطور که در وصیت‌نامه قانونیش گفته بود من در دارایی‌هاش سهیم شدم. ارکاد این حرفا رو زد و وقتی که حرفاش تموم شد یکی از دوستانش گفت تو واقعاً خوششانس بودی که آلگیمنش تو رو به عنوان جانشین و میراثدار خودش انتخاب کرد. تنها شانس من این بود که قبل از اینکه او رو ببینم تصمیم گرفتم که پیشرفت کنم. برای 4 سال آیا با پسنداز 1/10 از درآمدم اراده‌ام رو برای رسیدن به هدفم به اثبات نرسوندم؟ آیا شما ماهیگیری رو که سالها روی رفتار ماهی‌ها مطالعه کرده طوری که با هر تغییر جهت باد میتونه تورش رو در جهت حرکت اونا پهن کنه خوششانس مینامین؟ شانس فقط یه الهه مغروره که هیچ وقتی رو با اونایی که آماده نیستن هدر نمیده. تو قدرت اراده قوی داشتی که بعد از اینکه پسنداز سال اولت رو از دست دادی باز هم ادامه دادی. تو خارق‌العاده‌ای. یکی دیگه از دوستانش گفت قدرت اراده. ارکاد جواب داد چه حرفی؟ آیا فکر میکنی قدرت اراده توانایی بلند کردن باری رو که شتر نمیتونه بلند کنه به انسان میده؟ یا توانایی کشیدن باری یک گاو حتی نمیتونه یک تکون جزئی بهش بده؟ قدرت اراده چیزی نیست جز یه تصمیم پایدار تا انجام کاری رو که برای خودت در نظر گرفتی به پایان برسونی. اگر وظیفه‌ای رو برای خودم تعیین میکنم هر چقدر خرد و کوچک باید تا انتها انجامش بدم. چجوری باید اعتماد به نفس انجام کارهای بزرگ رو به دست بیارم؟ مثلا اگر به خودم میگم برای 100 روز وقتی از روی پل به سمت شهر میرم از روی زمین یه سنگ کوچک بردارم و توی رودخونه بندازم اون کار رو انجام میدم. اگر روز 7 از روی پل رد شدم و یادم رفت که اون کار رو انجام بدم به خودم نمیگم به جاش فردا 2 سنگ میندازم، بلکه به عقب بر میگردم و کارم رو انجام میدم و سپس به راهم ادامه میدم
و مثلا در روز 20 به خودم نمیگم ارکاد این کار بیهود است، هر روز یک سنگ تو رودخونه انداختن چه دستاوردی واسط داره؟ یک مشت سنگ بردار و بریز تو رودخونه و تمومش کن. نه، هیچ وقت اینو نمیگم، همونطور که تا حالا نگفتم. وقتی یه کار مشخصی رو واسه خودم تعیین میکنم اونو تا انتها انجام میدم. به خاطر همینه که مواظبم که کارهای سخت و غیر عملی رو شروع نکنم، برای اینکه از تناسایی لذت میبرم. سپس یکی دیگر از دوستانش شروع به حرف زدن کرد و گفت اگر چیزی که میگی درست باشه که اقلن همینطور هم به نظر میرسه و اینقدر هم ساده باشه، اگر همه این کار رو انجام بدن دیگه ثروت کافی برای تقسیم شدن بین مردم باقی نمیمونه. ثروت هر جایی که انسان براش انرژی بذاره رشد میکنه. ارکاد جواب داد اگر یه انسان ثروتمند برای خودش قصری بسازه، آیا پولی که او پرداخت میکنه از بین میره؟ نه. آجرپز قسمتی از اون رو میبره، کارگر قسمتی از اون رو میبره و معمار هم قسمتی از اون رو میبره و هر کس دیگه ای هم که در ساخت اون قصر کاری رو انجام میده قسمتی از اون ثروت رو میبره. و در عین حال وقتی که ساخت قصر کامل میشه، آیا به اندازه هزینه‌ای که براش انجام شده نمیارزه؟ و آیا زمینی که آن قصر روی آن ساخته شده به واسطه قصری که روش بنا شده بیشتر نمیارزه؟ و آیا زمینی که در مجاورت اون قصر قرار داره به خاطر وجود اون قصد در کنارش بیشتر نمیارزه؟ ثروت از راه‌های سحرآمیزی رشد میکنه. هیچ انسانی نمیتونه حدود اون رشد رو پیش بینی کنه. آیا فنیقیه‌ها شهرهای بزرگی رو با استفاده از ثروتی که کشتی‌های تجاریشون از دریا براشون کسب کردن روی سواحل لمیزرع بنا نکردن؟ حالا چه پیشنهادی برای ما داری تا ما هم بتونیم ثروتمند بشیم؟ یکی دیگر از دوستانش پرسید سالها گذشته و ما دیگه جوون نیستیم و پسندازی نداریم. من به شما پیشنهاد میکنم که نصیحت آلگیمنش رو گوش کنید و با خودتون بگید بخشی از درآمدی که دارم مال خودمه. واسه پسنداز این رو اونقدر تکرار کنید تا مثل زبونه های آتیش در آسمون ذهنتون حک بشه. خودتون رو تحت تاثیر این ایده ها قرار بدین. خودتون رو در اندیشه غرق کنین. سپس هر مقدار، هر چقدر جزئی که شده رو واسه پسنداز مد نظر قرار بدید. نگذارید این مقدار کمتر از 1/10 درآمدتون باشه و پسنداز کنید. اگر لازم شد بقیه هزینه هاتون رو با این کار هماهنگ کنید، ولی اول از همه پسندازتون رو کنار بگذارید. خیلی زود متوجه میشید که چه احساس قدرتی بهتون دست میده. وقتی صاحب خزانه‌ای بشید که خودتون جمعش کردین، وقتی که این خزانه رشد میکنه شما رو تحریک میکنه، لذت جدیدی از زندگی شما رو به هیجان میاره. تلاش‌های بیشتری انجام میدین تا درآمدتون بیشتر بشه. به خاطر همین درآمدتون زیاد میشه و به همون نسبت هم مقدار پسندازتون بیشتر میشه، هم مقداری که زندگیتون رو باهاش میچرخونین. سپس یاد بگیرین که خزانتون واسه‌تون کار کنه، اون رو برده خودتون بکنین و بچه های اون و بچه های اون رو برای خودتون به کار ببندین. درآمدی رو برای آینده خودتون تضمین کنین. به افراد مسن نگاه کنید و فراموش نکنید که در آینده شما هم جز این گروه خواهید بود. بنابراین خزانتون رو با دقت تمام سرمایه گذاری کنید که از دست نره. نرخ‌های بهره نزولی زنان فریب دهنده‌ای هستند که او
که آواز میخونن و ناآگاهانه رو به سمت صخره‌های اتلاف و پشیمانی وسوسه میکنن. همچنین خانواده خودتون رو همیشه تأمین کنید تا از خدایان نخواهند که شما رو به اون دنیا ببرند. برای این کار میتونید قوانین معینی رو در نظر بگیرید، مثلا پرداخت‌های مشخصی رو در فواصل زمانی معین به خانواده‌هاتون انجام بدین. انسان صرفه‌جو با هدف ثروتمند شدن هیچگاه مقدار زیادی پول نقد رو در دسترس قرار نمیده. با انسان‌های عاقل مشورت کنید. دنبال مشاوره افرادی باشید که کار روزانشون کار با پوله. اجازه بدید اونا شما را از اشتباهی که من در سپردن اولین پسندازم به آزمور آجرپز انجام دادم نجات بدن. یک سود کوچیک و مطمئن خیلی خوشایندتر از یک ریسک بزرگه. از زندگی لذت ببرین، زیاد به خودتون فشار نیارین و دنبال زیاد از حد پسنداز کردن هم نباشید. اگر 1/10 از درآمدتون مقداریه که به راحتی میتونید اونو پسنداز کنید، به همون مقدار کم قانع باشید. با توجه به درآمدتون از زندگی لذت ببرید و اجازه ندید خسیس بشید و از خرج کردن پول نترسید. زندگی خوبه و سرشار از چیزهای با ارزش و لذت داره. دوستانش از او تشکر کردند و رفتند. برخی ساکت بودند زیرا هیچ گونه تصویری از حرفهای او نداشتند و حرفهایش را نمیفهمیدند. بعضی ها طعنه میزنند که آدمی با این همه ثروت باید شانس خود را با دوستان قدیمی خود قسمت کند، ولی برخی از آنها در چشمانش نور جدیدی می درخشید. آنها می دانستند که آلگیمنش هر از چند گاهی به اتاق منشیها برمی گشت و به مردی که داشت راهش را از تاریکی به سمت نور پیدا می کرد نگاه می کرد. وقتی آن مرد نور را که در جایی منتظرش بود پیدا کرد، هیچ کس نمی توانست جای او را بگیرد تا زمانی که او روی درک و فهم خود کار کند و برای آن فرصت طلایی آماده شود. این دسته آخر آنهایی بودند که در سالهای بعد مجددا پیش آرکاد می رفتند و او هم با خوشحالی از آنها استقبال می کرد. با آنها مشورت می کرد و دانش خود را به صورت رایگان همان گونه که مردان با تجربه از انجام آن همیشه لذت می برند در اختیار آنها قرار می داد و به آنها کمک می کرد تا طوری پسندازهایشان را سرمایه گذاری کنند تا با لذت و امنیت همراه باشد و در سرمایه گذاری های بیهوده از بین نرود یا بلوکه نشود. نقطه عطف زندگی این انسانها روزی بود که حقیقتی را که آلگیمنش به ارکاد و ارکاد به آنها منتقل کرد باور کردند. بخشی از درآمدتان مال خودتان است برای پسنداز. در پایان از شما دوستان عزیزم میخواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.